امشب در 24 رئیس جمهوری آمریکا میگه توافق با ایران امضا شد. The main thing is that Iran will not have a nuclear weapon. They fully agreed to that. ترامپ گفته تنگه هرمز باز و برنامه هسته ایران محدود میشه. واکنش تند در اسرائیل به توافق میان تهران و واشنگتن. اسرائیل از باقی ماندن نیروهاش در جنوب لبنان و ادامه حملات در این کشور خبر داد. تلاش چند نماینده مجلس برای شکایت از قالیباف به کمیسیون اصل 90 همزمان چهره‌های اصلاح طلب از تفاهم‌نامه با آمریکا حمایت کردند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش رئیس جمهوری آمریکا اعلام کرد توافق با ایران به طور کامل امضا شده و ایران به سلاح هسته‌ای دست نخواهد یافت. دونالد ترامپ که برای شرکت در نشست گروه 7 به فرانسه رفته، همینطور گفته تنگه هرمز تا روز جمعه به طور کامل باز میشه. ترامپ همینطور گفته نظارت و کنترل قوی علیه ایران برقرار خواهد بود. او گفته متن توافق حاصل شده با ایران بعد از مراسم امضای رسمی در جمعه منتشر میشه و ممکنه او هم در مراسم امضای توافق حضور داشته باشه. بسیار خوشحالم که بگم توافق به طور کامل امضا شده و تنگه همین حالا هم تا حدی باز شده. اونها در حال جستجوی چند مین هستن که پیشتر تعدادی از اونها پیدا شده، اما کشتی‌ها در حال خروج هستن. از روز جمعه این مسیر به طور کامل باز خواهد شد. ما با ایران خیلی خوب کنار اومدیم. این مجموعه متفاوتی از رهبرانه. گروه اول و دوم رفتن و ما این گروه سوم رو بسیار باهوش و قوی یافتیم، اما در نهایت به توافق رسیدیم. احساس بدی داشتم از اینکه مجبور شدیم 2 شب پیش دوباره حمله کنیم. حتی به حمله سوم هم فکر می‌کردم، اما پیش از آن به توافق رسیدیم. فکر می‌کنم در حال حاضر اتفاقات بسیار خوبی در خاورمیانه رخ خواهد داد. قیمت نفت به شدت در حال کاهشه و بازار سهام مثل یک موشک بالا میره و امروز رکورد زده. درباره نفت هم ما وارد محدوده قیمت‌های پایین شدیم. هنوز کاملا به سطح قبلی نرسیدیم، اما در حال نزدیک شدن هستیم. نکته اصلی اینه که ایران هرگز به سلاح هسته‌ای دست نخواهد یافت. اونها به طور کامل با این موضوع موافقت کردن، همراه با اختیارات نظارتی قوی. همزمان معاون رئیس جمهوری آمریکا هم گفته در چارچوب توافق با ایران یک صندوق بازسازی 300 میلیارد دلاری هم پیش بینی شده، هرچند این صندوق توسط آمریکا تامین نمیشه و دسترسی فوری هم به اون وجود نداره. جدی ونس همینطور پیشتر گفته بود در این توافق یک سازوکار راستی آزمایی 2 مرحله اجرا میشه و هنوز جزئیات مهمی باقی مونده که باید نهایی بشه. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره به ما پیوسته. مرضیه، آقای ترامپ در حالی راهی اویان فرانسه شده برای شرکت در نشست گروه 7 که بالاخره در دقیقه 90 قبل از این سفر موفق شد بعد از مدت‌ها چانه‌زنی به یک توافق یا دست کم تفاهم نامه‌ای با جمهوری اسلامی برسه. اما چطور داره دریافت میشه این تفاهم اولیه در واشنگتن دی سی در بین موافقان و مخالفان اون؟ در مرحله اول به عنوان بزرگترین هدیه تولدی که جمهوری اسلامی میتونست به ترامپ بده و ترامپ بسیار به نظر خرسند میاد، اما برداشت‌هایی که اینجا در واشنگتن وجود داره این هست که میدونیم در مرحله فعلی درسته که جمهوری اسلامی با آمریکا به یک تفاهم نامه تاریخی در واقع در پایان دست پیدا کردن، اما موضوعاتی که حل شده فقط 3 مورد هست: پایان جنگ، بازگشایی تنگه هرمز و یک چارچوبی برای گفتگو. یعنی حتی بیش از اینکه تفاهم باشه، مطبوعات میگن یک چارچوبی برای تفاهم هست. موضوعاتی که هنوز حل نشده بسیار لیستش طولانی تر هست. مسئله پرونده هسته ایران هنوز حل نشده، چه در خصوص خروج اورانیوم های غنی شده، چه در خصوص دوران تعلیق برنامه غنیسازی جمهوری اسلامی. پرونده مالی هنوز حل نشده در خصوص رفع تحریم ها، در خصوص میزان دلارهایی که قرار هست دولت آمریکا آزاد کنه برای جمهوری اسلامی. و در پایان و از همه مهمتر مسئله لبنان هنوز حل نشده. آخرین موردش چیزی که مطبوعات آمریکا میگن این هست که این جنگ از ابتدای امر هم اصلا جنگ آمریکا و ایران نبود، جنگ اسرائیل بود. یک طرف این ماجرا که اتفاقا از همه طرف‌ها هم مهمتر هست، امضاش پای این معاهده، پای این تفاهمنامه خالی هست. اگرچه آمریکا 2 تا امضا پاش زده، هم آقای ترامپ امضاش کرده، هم آقای جدی ونس امضاش کرده، اما اسرائیلی‌ها هنوز موضع مشخصی اعلام نکردند و به گفته این مطبوعات اتفاقا اسرائیلی‌ها در طول 2 هفته گذشته ثابت کردند که چقدر راحت میتونن هر موقع که بخوام بزنن زیر این میز
مذاکره. میدونیم که آقای بقایی تاکید کرده که 3 بار از کلمه لبنان در این متن تفاهم‌نامه استفاده شده و تاکید کرده که مسئله لبنان بخش لاینفک این تفاهم‌نامه است. از طرف مقابل اسرائیلی‌ها اعلام کردن ما نیروهای نظامی خودمون را از جنوب لبنان خارج نخواهیم کرد. نه تنها اون، بلکه الان گزارش منتشر شده مبنی بر اینکه آمریکا هم نیروهای نظامی خودش را از خاورمیانه خارج نخواهد کرد. در نتیجه به رغم امضای این تفاهم‌نامه وضعیت آتش‌بس هم هنوز مشخص نیست که تا کجا پیش خواهد رفت. اما نکته مهمی که وجود داره در خصوص پرونده مالی جمهوری اسلامی است. آقای جیدیون یک مصاحبه‌ای کرد امروز که بسیار مصاحبه مهم و جالبی بود. خبرنگار ازش پرسید در خصوص اینکه چقدر قرار هست پول به جمهوری اسلامی بدید. آقای جیدیون تاکید کرد گفت ما حتی $1 پول آمریکایی‌ها رو هم به جمهوری اسلامی نخواهیم داد. این ادبیات جدیدی هست و این به این معنی تفسیر شد که احتمالاً پول‌های خود جمهوری اسلامی رو خواهیم داد. در مقابل هم تاکید کرد گفت یک صندوق بازسازی ایجاد خواهیم کرد، کشورهای عرب منطقه پول رو در اختیار اون قرار خواهند داد و جمهوری اسلامی اگر به تعهدات خودش پایبند باشه میتونه از این پول استفاده کنه. خبرنگار از آقای جیدیونز پرسید که میشه برای ما توضیح بدید فرق این تفاهم‌نامه با برجام چه هست اگر با این چارچوب قرار پیش بیاد. آقای جیدیونز هر چی که فکر کرد در نهایت فقط تونست یک فرق بگه و اون هم این بود که خب اوباما قبل از برجام ایران رو بمباران نکرد ولی خب ما اول بمباران کردیم و این تنها نکته‌ای بود که توسط صحبت‌های ونس مطرح شد. مطبوعات به شدت بهش انتقاد کردن و گفتن درسته که اوباما بمباران نکرد برای امضای چنین توافقی، اگرچه خب منجر به کشتن چندین هزار نفر هم نشد. این رو ادعایی هست که رسانه نیویورک پست به عنوان یکی از منتقدان ترامپ به نوعی مطرح کرده. ممنونم از تو. مرضیه حسینی از کنگره آمریکا در واشنگتن دی سی. در حالی که مذاکرات بین آمریکا و جمهوری اسلامی به مراحل پایانی نزدیک میشه و بحث‌ها درباره شروط توافق و توقف درگیری‌ها در لبنان ادامه داره، تنش‌ها در جبهه لبنان همچنان بالا گرفته و اسرائیل هم تاکید کرده که نیروهاش رو از جنوب لبنان خارج نمی‌کنه. رسانه‌های لبنانی از ادامه حملات پهپادی اسرائیل به روستای تبنین در جنوب این کشور خبر دادند. در همین حال اسرائیل کاتس، وزیر دفاع اسرائیل، گفته نیروهای این کشور در مناطق حائل در لبنان، سوریه و غزه باقی میمونن و این موضوع رو به مقامات آمریکایی هم منتقل کرده. دیگر مقامات اسرائیلی هم با رد هر گونه تفاهم با تهران بر ادامه سیاست فشار و حتی آمادگی برای اقدام مستقل علیه ایران تاکید کردند. در همین چارچوب وزیر امنیت ملی اسرائیل گفته این کشور طرف هیچ تفاهمی میان آمریکا و جمهوری اسلامی نیست و تاکید کرده نباید به چیزی کمتر از برچیدن حزب الله رضایت داده بشه. از سوی دیگه نفتالی بنت، نخست وزیر پیشین اسرائیل، هم با انتقاد از نتانیاهو گفته او نتونسته دستاوردهای نظامی اسرائیل رو به نتایج امنیتی پایدار تبدیل کنه و دولت نتانیاهو رو به کشاندن اسرائیل به جنگ‌های فرسایشی و بی‌نتیجه متهم کرده. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی به ما پیوسته. آقای آرامش، یک بخشی از این معادله که به نظر مخفول مانده خود طبیعتاً اسرائیل هست. چقدر فکر میکنید که واشنگتن، آقای ترامپ، میتونه از این تفاهم نامه اولیه استفاده بکنه برای فشار آوردن بر آقای نتانیاهو و دولت اسرائیل که اونها هم همون مسیری رو برن که او داره میره؟ بعید میدونم اسرائیل زیر بار بره. کاریکاتور رو من امروز دیدم در نشریه‌ای که نشون میداد آقای زلنسکی رو، رئیس جمهور اوکراین رو، که مثلا داشتن دارش میزدن و از اون طرف نتانیاهو هم داشتن دار میزدن. خیلی شوکه شده بود و زلنسکی برمیگرده به نتانیاهو میگه دفعه اوله که ترامپ پشت خالی میکنه، مثل این که هنوز عادت نکردی به این قضیه. اسرائیل عادت ندارد، ولی خب بالاخره میبینیم که اولین رئیس جمهوری که اینقدر مستقیم میاد این سنت بعد از جنگ جهانی دوم که از زمان پرزیدنت ترومن شروع شد تا حالا رو کاملا میشکنه و پشت یک متحد دموکراتیک رو خالی میکنه. آقای ترامپ بیشتر متحد اعراب خلیج فارس هست تا متحد اسرائیل، بیشتر متحد دیکتاتوری های مثل چین و کره شمالی است از لحاظ رفاقت و شفاقت و اون چیزی که خوشش میاد تا متحدین اروپایی در دنیای آزاد ایالات متحده، و این واقعا یک زنگ خطره. نکته اول. نکته دوم، من همیشه گفتم ترامپ دروغگوه، ولی دروغگو نیست، کذابه. این اسم مبالغه میخواد اینجا. ایشون به مراتب میاد دروغ میگه و الان هم یک دروغ دیگه داره میگه. اینها تا حالا حرف 26 میلیارد دلار آزاد کردن پولی که جمهوری اسلامی یک رفرانش هم برای مردم خرج نخواهد کرد، این برای تطمیع اون بزن بهادرهای داخلی و تروریست های خارجی خواهد شد. رژیم قوی تر خواهد شد به مراتب. یک اقتصاد آنچنان قوی نخواهد داشت. بعید میدونم اینها بخوام با ایالات متحده بخوان کنار بیان و
بذارن ایالات متحده سفارت باز کنه ولی دست آقای ترامپ باشه فرش قرمز هم برای این آسد مجتبی پهن میکنه. و این برمیگرده به صحبت‌هایی که ترامپ کرد در اوج کشتار مردم ایران توسط جمهوری اسلامی که پشتتون وایسادن، بیاین نترسید، ایالات متحده در راه هست، من هستم. کذب محض بود همه اینها. و حالا میگه که اصلا تغییر رژیم دستش نبوده، در سطح کارش نبوده. این ولی فقط ضرر مردم ایران نیست، ضرر به ایالات متحده است. ایالات متحده میتونست با ادامه دادن حملات جمهوری اسلامی و تا مرز سرنگون کردن اینها رفتن، این کار نشدنی نبود. یک مشکل بسیار بزرگ رو برای خودش حل کنه در منطقه و بتونه دیگه هم مقامش و تمرکزش رو بگذارد برای آنچه که آینده مبادلات و مبارزات رقابت‌های بین‌المللی است. ایالات متحده است به چین اون قضیه، اما نکرد و هنوز این مشکل و این عده و این عارضه بزرگ در خاورمیانه به اسم جمهوری اسلامی هست. یه مقداری تضعیف شده بله، ولی این که بعضیا میگن جمهوری اسلامی دیگر آن نیست و نمیدونم ماهیتش نیست و در جمهوری اسلامی هست. قالیباف و خامنه‌ای و همان متوحشینی که قبلا حکومت میکردن الان هم هستن. اتفاقا چنگ و دندانش هم تیزتر شده برای مردم. ما که زدیم پدر خامنه‌ای رو و پسرش رو و برادرش رو و زنش رو، شوهر خواهرش رو، نمیدونم برادر زن جوار رو کشتید، بعد انتظار دارید مجتبی خامنه‌ای پردازین بیاد مثلا برای مردم ترحم بکنه. این هاست که اشتباهه. ولی آره، آقای ترامپ کار بسیار خوبی کرد، خامنه‌ای رو کشت، بهت رهبری رو خراب کرد، بسیار از سران سپاه رو نابود کرد، ولی ادامه بده. مشکل اینجاست آقای فرزاد، آقای ترامپ سابقه این کار رو داره. اگر چیزی پول مستقیم تو جیب خودش نگذاره، 2-3 ماه میره جلو، ادامه میده، بعد فراموش میکنه. نمونه اولش یادتون میاد اون وزارت بهینه سازی دوج، Department of Government Efficiency چی شد؟ 2-3 ماه بود، چند تا اداره دولتی رو هم بستن، یه دی رو بیکار کردن، یه دی دوباره برگشتن سر کار. چی شد؟ 2-3 ماه تموم شد. بحران ساخت، بحران هم حل نشد. نوار مرزی با مکزیک چی شد؟ گفت میخوام بیام از این ور تا اون ور مرز بسازم. از 1000 خورده اندی مایل، چند صد مایلش رو، چند ده مایلش حتی ساختن، بیخیال شد آقای ترامپ. نمیدونم تعرفه ها و جنگ های تجارتی چی شد؟ میخواست جلوی چین مبارزه کنه و جلوی چین فلان کنه، اونم که چند ماه ادامه داد، باز فراموش کرد. بزرگ میگفت میخوام جلوی کره شمالی چی شد؟ اونم همین بلا رو سر. یعنی شما نگاه میکنید به تک تک این قول‌های، میخواست هلت کیر ریفورم یا بهداشت و خدمات درمانی رو دوباره از کنفایکون بکنه و ریفورم بکنه با اینها، اونم طرف چند هفته بحران و تیتر اول و سرمقاله و سر رساله و اینها بود، اونم کاملا به فراموشی به فراموشی داده شد. کلا میگن این تیپ آدمه. موقعی که کسی که با هزار یک انتقادی که به دموکرات‌ها هست، با هزار یک انتقادی که به جمهوری‌خواه کلاسیک هست، ولی این تیپ جماعت که کلا نه سابقه حکومتداری داره، نداشته دیگه، کسی بوده که یک آدمی بود که در 37 فقره محکومه، متهم دیگه نیست، مجرمه و میاد و به خاطر اینکه طرف مقابل یک کاندید بسیار ضعیف و فاجعه مثل خانم کامالا هریس رو جلو میاره، آقای ترامپ دوباره انتخاب میشه. این از سیاست خارجی است. الان متحدین ما نگاه کنید، اروپای غربی از دست ایالات متحده ناراضی، اسرائیل از دست آقای ترامپ ناراضی، اوکراین از دست آقای ترامپ ناراضی. کشورهای دموکراتیک، اون ارزش‌های دموکراتیک، نه ارزش‌های چپ کمونیستی یا راست فاشیستی، ارزش‌های دموکراتیک دارن تک تک از آقای ترامپ ناراضیه. ولی ایشون تملق ژی، تملق پوتین، تملق کیم و کم کم هم بالاخره تملق آسد مجتبی رو میکنه که این فاجعه است. حالا سوال اینجاست، اونایی که تا همین امروز هم از ایشون به عنوان عمو ترامپ یا پرزیدنت قلب‌ها یا پرزیدنت دل‌ها اونقدر با خودشون صداقت و شرافت سیاسی دارن که بگن آقا جان این اشتباه کرده و آقای ترامپ الان کاری که داره میکنه اشتباه محض، دورش هم تو چشم مردم ایران خواهد رفت و دورش هم تو چشم مردم ایالات متحده خواهد رفت. موقعی که بایدن این کارو میکرد، موقعی که آقای اوباما این کارو میکرد، موقعی که دموکرات‌ها این کارو میکردن، خیلی از دموکرات‌ها، خیلی از مستقلین آمدن این انتقادها رو کردن. من بارها گفتم که بایدن داره اشتباه میکنه، جلوی جمهوری اسلامی باید با زور وایساد. حالا سوال اینجاست، اونایی که فکر میکردن، هر روزم صحبت میکنن که بله این برنامه‌های بزرگی دارن آقای ترامپ که قرار است بیاید این مرد بزرگ کورش دوم است، کجان؟ ممنونم از شما. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی.
اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی گفته برنامه امضای تفاهمنامه هنوز نهایی نشده و مقامات جمهوری اسلامی قصد دارن پیش از ژنو به چند کشور منطقه سفر کنند. بقایی پایان جنگ در لبنان رو بخش تفکیک ناپذیر توافق آتش‌بس دونسته و گفته نام لبنان 3 بار در توافق تکرار شده. در این یادداشت تفاهم 3 بار از کلمه لبنان استفاده شده. اینکه خاتمه جنگ در همه جبهه‌ها به شمول لبنان و احترام به سیادت و تمامیت ارضی لبنان. فکر می‌کنم این عبارت کاملا روشن هست که هر تفاهمی در این خصوص باید شامل چه مواردی بشه. تعدادی از نمایندگان مجلس ایران به دنبال شکایت از محمد باقر قالیباف به کمیسیون اصل 90. ابوالفضل ابوترابی نماینده مجلس گفته قالیباف عمدن مانع برگزاری جلسات مجلس میشه تا موضوع تفاهمنامه با آمریکا در صحن مطرح نشه. محمد نبویان عضو کمیسیون امنیت ملی هم از وجود تناقض در متن تفاهمنامه گفته و خواستار ارائه گزارش دقیقش به ملت شده. در همین حال برخی چهره‌های اصلاح طلب از جمله محمد خاتمی رئیس دولت اصلاحات و محمد جواد ظریف وزیر خارجه پیشین از امضای تفاهمنامه استقبال کردند و اون رو پیروزی تاریخی خوندن. امید معماریان تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت میشیگان به ما پیوسته. آقای معماریان یه تصویری به ما بدید که الان در آستانه امضای این تفاهمنامه بین ایران و آمریکا وضعیت سیاسی به کدام سمت هست؟ آیا اصلاح طلبان دوباره نفس تازه‌ای پیدا کردن؟ آیا طیفایی مثل قالیباف میرن بیشتر به سمت اصلاح طلبان؟ چه بر سر اصولگرایان افراطی تر میاد؟ چه اتفاقی در داخل اون ساختار باقی مانده جمهوری اسلامی میفته؟ ببینید وضعیت بسیار بغرنجی هست برای حاکمیت جمهوری اسلامی به خاطر اینکه در مراحل در سالهای قبل که تصمیمات بسیار دشوار و چالشی گرفته میشد در ایران یک رهبری وجود داشت که اون رهبر به هر حال کاریزماتیک بود، قدرت زیادی داشت، احاطه زیادی به نهادهای مختلف قدرت داشت، نظامیان داشت و گروه سیاسی و از این جهت میتونستن که شوک‌های ناشی از تصمیمات بسیار سخت رو بگذرونن. از جمله قطعنامه 598 که به موجب اون پس از اون جنگ ایران و عراق پایان یافت، یا توافق هسته‌ای سال 2015 که اولی در زمان خمینی بودش، دومی در زمان خامنه‌ای بودش و تونستن که علیرغم اعتراضاتی که میشد یا به هر حال مخالفاتی که میشد تونستن مدیریت کنن اعتراضات رو بعد از توافق هستی سال 2015. ولی الان ما در شرایط مواجه هستیم که قطعا یه قسمتی از حاکمیت، حتی تندرو، حتی سپاه پاسداران که در جریان این جنگ اخیر در واقع خب به هر حال حرف اولو میزده، متقاعد شدن که به هر حال ادامه مسیری که با آمریکا پیش می‌رفتن میتونه که عملاً به یک نقطه غیر قابل بازگشت برسه و حکومت توانا و ظرفیت اینو نداره که بخواد که این جنگ رو خیلی خیلی ادامه بده. در عین حال یک گروه‌هایی هستن، همین گروه‌های تندرویی که میگن مثلا در طی هفته‌های گذشته در خیابون‌ها بودن و الان میگن که ما امتیازات زیادی داریم، اهرم‌های فشار داریم، تنگ و هرمز داریم و بعد اینقدر ادامه بدیم جنگ رو تا اینکه ایالات متحده هر چیزی که ما می‌خوایم ما بده. اینها دارن از این فضا استفاده می‌کنن که در واقع حرف خودشون جلو ببرن، با توجه به اینکه مشخص است که آیا مجتبی خامنه‌ای وجود داره، رهبری وجود داره، چه کسی قدرت اصلی در ایران داره و گروه‌های مختلف تلاش می‌کنن در این مقطعی که این خلأ قدرتی وجود داره در واقع حرف خودشون رو جلو ببرن. بنابراین الان به نظر من ما توی شرایطی هستیم که ممکن است در طی هفته‌های آینده با یک پاکسازی در بالای قدرت مواجه بشیم، ممکنه یک سرکوب بسیار جدی در بالای حلقه‌های قدرت داشته باشیم و یا اینکه به هر حال این شکاف‌ها در یه حدی زیادتر بشه و یه خونریزی زیادی در بالای حاکمیت ایجاد بکنه. گفته میشه که این تفاهمنامه الکترونیک رو در این مقطع هم آقای ونس امضا کرده و هم رئیس جمهوری ترامپ. آقای ترامپ حتی حرف از این زده که ممکنه روز جمعه به ژنو هم بره. میشه حدس زد که احتمالاً مجتبی خامنه‌ای که به ژنو نخواهد رفت. اگر کسی بره در عالی ترین رتبه محمد باقر قالیباف بود. همین تفاهمنامه الکترونیکی رو هم سمت ایرانی قالیباف امضا کرده. آیا میتونه فصل جدیدی برای قالیباف باشه که قدرت رو در ایران قبضه بکنه، چیزی شبیه به پرویز مشرف ایران بشه؟
ببینید بستگی داره به دستگاه محاسباتی مقامات جمهوری اسلامی، به دستگاه محاسباتی قالیباف و چقدر میتونه که از این دوران پسا جنگ بتونه به هر حال استفاده بکنه برای تغییر جهت دادن در حوزه داخلی و خارجی. مهمترین مشکلی که خواهد داشت این هستش که دوران جنگ تموم شد با کشته شدن علی خامنه‌ای، بسیاری از فرماندهان نظامی، بسیاری از فرماندهان سیاسی و از این جهت رفتن به سمت آمریکا و گشایش‌های اقتصادی، دست دادن با مقامات آمریکایی، هزینه‌اش میتونه که خیلی زیاد باشه. هرچند شاید در قاطبه مردم، بسیاری از مردم ایران خواهان این باشن که اتفاقاً پس از جنگ در واقع تغییر مسیر جدی جمهوری اسلامی بده، حکومت بره به سمت اینکه درا رو باز بکنه و همه میدونن که به هر حال قرار باشه که یک گشایش جدی صورت بگیره، تحریم برداشته بشه و اتفاقات جدی در ایران بیفته، حوزه اقتصادی و سیاسی، اینها باید که رابطه با آمریکا بهتر بشه. بنابراین ممکنه که حمایت مردمی داشته باشه، ولی در بالای قدرت در سطح نظامیان و دستگاه اطلاعاتی امنیتی ممکنه که مشکل جدی داشته باشه. ما واقعا الان نمیدونیم که این جنگ تاثیرش روی نهادهای بالادستی حکومت چی بوده و چشماشون رو به چه چیزی باز کرده، چون به هر حال اونا ممکن استش که در دستگاه تبلیغاتی خودشون حرفایی بزنن در خصوص که ما جنگ رو ادامه میدیم، کارو میکنیم، ولی این دستگاه‌ها میدونن که به هر حال توانشون چی هست، چقدر امکانات دارن، این جنگ چقدر میتونه ادامه پیدا بکنه و اگر قرار باشه که ایران در طی ماه‌های آینده، سال‌های آینده هواش باز بمونه به سمت اسرائیل، هر چند ماه یک بار بخواد چند روز جنگ بشه و توان نظامیش و به هر حال تأسیساتش مورد هدف قرار بگیره، عملاً جمهوری اسلامی حیاتش به صورت جدی با مشکل مواجه میشه. باید دید که آیا این بحثی که در داخل میکنن به اونجا منجر خواهد شد که حکومت یک تغییر مسیر جدی بده، یا اینکه نه، این دعواهای داخلی و توهماتی که در خصوص قدرت و برتری و اینجور چیزا دارن باعث خواهد شد که عملاً گروه عملگراتر و واقع بین‌تر در واقع عقب بشینه و به هر حال ما به یک مسیر دیگه بریم. ممنونم از شما. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت میشیگان. اعلام توافق میان آمریکا و جمهوری اسلامی با واکنش گسترده کشورهای جهان روبرو شده. وزارت خارجه چین امیدواره که امنیت و آزادی عبور و مرور در تنگه هرمز برقرار بشه. آنتونیو کاستا، رئیس شورای اروپا، هم ابراز امیدواری کرده این توافق موجب پایان جنگ پرهزینه فعلی بشه. آلمان، هلند، اتریش، سوئد، بریتانیا و ایرلند هم از این توافق استقبال کردند. کایا کالاس، مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا، هم گفته اتحادیه اروپا آماده است تا به یک راه حل پایدار کمک کنه. خانم کالاس گفته تا لبنان در آتشه در خاورمیانه صلح برقرار نمیشه. این خبر بسیار امیدوار کننده است و امیدواریم روز جمعه هم به مرحله اجرا برسه. همه کشورها به بازماندن تنگه هرمز و پایان این جنگ نیاز دارند. از این رو از این اقدام استقبال می‌کنیم و امیدواریم پایدار باشه. همزمان عباس عراقچی در تماس‌های جداگانه با همتایانش در عربستان سعودی، ژاپن، ترکیه، عراق و مصر درباره تفاهم‌نامه با آمریکا صحبت کرده و بر توقف حملات اسرائیل به لبنان تاکید کرده. عربستان سعودی، کویت، بحرین، امارات و شورای همکاری خلیج فارس هم از این تفاهم‌نامه استقبال کردند و بر آزادی کشتیرانی در تنگه هرمز و احترام به حاکمیت کشورهای منطقه تاکید کردند. محمد قائدی، مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن از پایتخت آمریکا به ما پیوسته. آقای قائدی، همه دارن استقبال میکنن کشورهای جهان، ولی هنوز جزئیات زیادی نمیدونیم. ولی یک چیزم به نظر روشنه که این هنوز توافق نیست، تفاهم‌نامه‌ای است برای رسیدن به یک توافق احتمالی در یکی دو ماه آینده. هنوز وضعیت اورانیوم غنی شده ایران، هنوز سرنوشت تنگه هرمز بعد از این 60 روز، هنوز سرنوشت گروه‌های نیابتی و بسیاری سوالات دیگر نامشخص هست. چقدر فکر میکنید که این تفاهم‌نامه واقعا میتونه به یک توافق جامع معنادار برسه؟ من به شکل جدی تردید دارم که این تفاهم نامه به یک توافق جامع و معنادار برسه. 3-4 تا اختلاف بزرگ وجود داره. موضوع هسته‌ای که قرار در مذاکرات 60 روزه بهش پرداخته بشه، یکی از موضوعاتی که میتونه این در واقع توافق رو به تأخیر بندازه یا به شکست بکشونه، اما مفهومش هم این نخواهد بود که ایران و آمریکا دوباره لزوما به جنگ برخواهند گشت. موضوع تنگه هرمز یکی از موضوعاتیه که من فکر میکنم در آینده مشکلات بسیار زیادی رو ایجاد خواهد کرد، چون که یک واقعیت میدانی ایجاد شده. اون واقعیت میدانی یا دو فکتو اینه که جمهوری اسلامی داره تنگه رو کنترل میکنه و احتمالاً در این تفاهم نامه این به تایید آمریکا هم خواهد رسید. اما کشورهای مختلف من جمله خود اروپایی ها احتمالاً با این دشواری‌های حقوقی سیاسی داشته باشن و در نهایت اینکه
موضوع لبنان پاشنه آشیل بزرگیه که همین الان هم آسیب پذیری خودش رو شروع کرده. یعنی که حزب الله اعلام کرد بعد از این تفاهم نامه شروع کننده حمله به اسرائیل نخواهد بود، اما میخواد که اسرائیل از جنوب لبنان خارج بشه. چند ساعت بعد زد و خورد بین حزب الله و اسرائیل دوباره شروع شد و این میتونه به راحتی به بیروت کشیده بشه. جمهوری اسلامی هم این تهدید رو کرده که اگر به بیروت حمله بکنه اسرائیل، جمهوری اسلامی در پاسخ به شمال اسرائیل حمله خواهد کرد. تمام اینها نشون میده که تصویر مقابل چقدر آشفته است. اما اون چیزی که من میتونم نسبت بهش یه مقدار با اطمینان بیشتری صحبت کنم اینه که این تفاهم نامه روز جمعه امضا خواهد شد. این به بازارهای مالی من جمله هم نفت هم بورس یک آرامشی میده و احتمالاً در طول 2 ماه آینده هم ایران هم آمریکا و هم طرفین دیگه تلاش خواهند کرد که یک راه حلی رو پیدا کنند، گرچه که من اون راه حل رو چندان در دسترس نمیبینم. ممنونم از شما. محمد قائدی، مدرس روابط بین الملل در دانشگاه جورج واشنگتن از واشنگتن دی سی. نشست رهبران گروه 7 در شهر ویان فرانسه در حالی آغاز شده که توافق میان آمریکا و جمهوری اسلامی به مهمترین موضوع این اجلاس تبدیل شده. سران کشورهای غربی درباره جزئیات این تفاهم، آینده تنگه هرمز و چگونگی تضمین آزادی کشتیرانی در این آبراه راهبردی گفتگو می‌کنند. خبرنگارمون علی حسنپور از برلین به ما پیوسته. علی، تا همین دقیقه 90 هم مطمئن نبودیم که واقعا تفاهم نامه‌ای بین تهران و واشنگتن امضا خواهد شد در آستانه این سفر یا نه، ولی الان به نظر میرسه که همه اعضای نه فقط گروه 7 بلکه کشورهای دیگری هم که در حاشیه این اجلاس اونجا نمایندگانی دارند خرسند هستند از این تفاهم اولیه. دقیقا همینطوره فرداد. خب در همین راستا هم صدراعظم آلمان در واقع فریدریش مرز پیش از سفر خودش بار دیگه تاکید کرد که تنگه هرمز باید به طور دائمی و بدون هیچ محدودیتی برای کشتیرانی بین المللی باز بشه و گفتش که حتی آلمان هم آماده هست با شرکای خودش در تضمین آزادی کشتیرانی در این آبراه مشارکت بکنه و این موضوع یکی از محورهای گفتگو او با دونالد ترامپ و همچنین رهبران اروپایی و خب کشورهای منطقه خواهد بود. در همین چارچوب هم 4 کشور اروپایی عضو گروه 7 یعنی آلمان، فرانسه، بریتانیا و ایتالیا هم امروز در بیانیه مشترک خودشون اعلام کردن که آماده مشارکت در یک مأموریت کاملا دفاعی برای تامین امنیت تنگه هرمز هستند. امانوئل مکرون هم رئیس جمهور فرانسه گفتش که خب این کشور و متحدانش آماده هستند در صورت فراهم شدن شرایط به سرعت وارد عمل بشن. او حتی از احتمال اعزام شناورهای مینروب فرانسوی صحبت کرد و اعلام کرد که یک ناوبر هواپیمابر فرانسه و گروه رزمی همراه او در منطقه حضور دارند و در صورت امضای توافق حتی ظرف چند روز آینده آماده عملیات خواهند بود. در عین حال موضوع حضور احتمالی نیروهای خارجی در تنگه هرمز همچنان یکی از نقاط اختلاف هستش. خب در حالی که کشورهای اروپایی میدونیم از آمادگی برای مشارکت در تأمین امنیت کشتیرانی در واقع تنگه هرمز میگن، میدونیم جمهوری اسلامی مخالفت خودش رو با هر گونه حضور نظامی خارجی در این آبراه اعلام کرده و اون رو غیر قابل قبول توصیف کرده. موضوع دیگه بهش اشاره کنیم کوتاه، امروز در حاشیه اجلاس مطرح شده مسئله تحریم هاست. فوندرلاین رئیس کمیسیون اتحادیه اروپا تاکید کرده که اتحادیه اروپا بدون تغییرات مشخص و قابل راستی آزمایی در رفتار جمهوری اسلامی تحریم ها رو لغو نمیکنه. گفتش که اصل اساس تحریم ها در واقع این هستش که ابتدا باید تغییر واقعی در عمل مشاهده بشه و تنها در این صورت هستش که میشه در خصوص کاهش یا لغو تحریم ها اون موقع صحبت بکنیم. ممنونم از تو همکارم علی حسنپور از برلین. بعضی مخاطبان ایران اینترنشنال در واکنش به تفاهم آمریکا و حکومت ایران میگن در این ماجرا به مطالبات مردم ایران توجه نشده. شماری از اونها گفتن امید بستن به دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا برای ایجاد تغییر در ایران از ابتدا اشتباه بوده و او هم مثل دیگر رهبران جهان منافع کشورش رو در اولویت قرار میده. فروغ کنانی پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت و آرش عزیزی پژوهشگر تاریخ و مدرس علوم انسانی در دانشگاه ییل از نیویورک با ما هستم. ممنونم از هر دو شما. خانم کنانی، به نظرتون گذاشتن همه تخم‌مرغ‌ها یا تعداد زیادی از تخم‌مرغ‌ها در سبد آقای ترامپ به امید سرنگونی جمهوری اسلامی از سوی بخش قابل توجهی از اپوزیسیون اشتباه بود؟
درود بر شما. ببینید من اساسا فکر میکنم که ایده اصلا امید بستن و یک امید همه جانبه و کلی بستن به هر نهاد خارجی کلا ایده سیاستمدارانه و خوبی نیست، منتها در وضعیتی که جمهوری اسلامی در این شرایط برای ایران پیش آورد و به خصوص بعد از کشتار دیما، من فکر میکنم که چاره‌ای، یعنی در واقع تنها چاره‌ای که به ذهن جامعه ایران میرسید و طبیعتاً در پژواک اون صدایی که از ایران میومد، کسانی که مینوشتن ما هر کاری که میتونستیم کردیم، هیچ چیزی دیگه جز کمک خارجی از دست ما بر نمیاد، حداقل برای اینکه قدری از نیروی سرکوب در واقع به اصطلاح اون کمر قدرتش بشکنه، این بود که چیزی مشابه آنچه که R2P یا Responsibility to Protect شناخته میشه در واقع حالا به فضای دیالکت سیاسی بین‌المللی در مورد ایران برگرده. خب این ایده بدی نیست، این در واقع رفتار حقوق بشری برای نجات جامعه‌ای هست که توسط استیت یا دولت یا حاکمیت خودش تحت شکنجه، تحت حالا هر رفتارهای جنایت‌گونه، میخواد نسل‌کشی باشه، میخواد در واقع جنایت علیه بشریت باشه و مواردی مانند این یا مثلا پاکسازی قومی، اینا در واقع مصداق‌های این قضیه هستن که خب جمهوری اسلامی طبق اون چیزی که ما دیدیم تقریبا میتونیم با ضرس قاطع بگیم که جنایت علیه بشریت رو انجام داده و در واقع کشتار مردم بیگناه بی‌دفاع که در میون اونها زنان و بچه‌ها و چنین در واقع کسانی که اصلا هرگز فکرم نمی‌کردن شاید که کشتار بتونه در این حد وسیع باشه وقتی جمعیت اینقدر بالاه وجود داشته. بنابراین من فکر می‌کنم این ایده از اینجا اومد اساساً، در واقع کمکی برای مردم، برای سرکوب در واقع نیروهای سرکوب، برای اینکه اگر قیام دومی صورت بگیره برای بازپسگیری ایران، اون قدرت سرکوب جمهوری اسلامی به اون ترتیبی که در دی ماه دیدیم با یک در واقع سویت بی سابقه ای در فکر می‌کنم مثلا تاریخ کشتارهای خیابانی ایران نتونه انجام بشه. ولی خب اساساً اینه که انگار این برای خیلی‌ها تعبیر به این شد که ما احتیاج داریم یک نیروی خارجی بیاد برامون براندازی کنه و یک سناریویی که پیش اومد این بود که خب اینا میان، اینا برای ما همه کارها رو انجام میدن و در واقع مشق شب ما رو اونها مینویسن، به جامون امتحان میدن، عمرم که لابد 20 دیگه. خب این یک امید واهی به فضای سیاسی، به فضای اجتماعی و به فضای کسانی که متوجه نیستن که یک حکومت خارجی حتی اگر منافع مشترکی با این ایده داشته باشه، با ما میگم آقا اینها هم براشون بهتر جمهوری اسلامی بره. آره ولی خب یک افرادی هستن در داخل کشور خودشون که منافع اونها باید براشون اولویت داشته باشه، افکار عمومی اونها باید اولویت داشته باشه و اونها ممکنه این ایده ای که بیاید ایران رو برای ما آزاد کنید رو اصلا نفهمن. یعنی این دیسکورسی نیستش که خریدار داشته باشه، این گفتمانی نیستش که شما به عنوان رئیس جمهوری کشوری در یک قاره دیگه در اون گوشه دنیا بتونید به مردمتون بفروشید و اونها هم بپذیرن. ممکنه برای از نظر حقوق بشری وقتی شما تمام آنچه که در این 47 سال بر سر مردم ایران اومده رو بازگو کنید بگن خب اوکی خیلی دردناکه، ولی بازم نمیفهمن چرا در واقع یک کسی که در واقع شاید اصلا هیچ ربطی به فضای ایران هرگز نداشته و حالا با پول مالیات اون داره در واقع این جنگ تامین میشه باید از این قضیه راضی باشه. یعنی در واقع سیاستمداران خارجی طبیعتاً بایستی اولویتشون کشور خودشون باشه، کمی که در مورد ما هم میدیدید مردم در خیابان‌ها فریاد که میزنن از ایران حرف میزنن نه از جای دیگه. یعنی برای ما هم طبیعتاً اولویت ایران و حقوق بشری هستش که مطمئنیم اگر جمهوری اسلامی بره نه تنها در داخل ایران بلکه در کشورهای منطقه بالاخره برمیگرده به ریل طبیعی خودش. آقای عزیزی، مشخصه که شرایط برای همه از پیش از جنگ بسیار تغییر کرده، برای آمریکا، برای جمهوری اسلامی، برای اپوزیسیون، برای مردم داخل و در مواردی هم به نظر میسه که چاقوی دولبه هست. بالاخره ضربه زیادی جمهوری اسلامی خورده از نقطه نظر نظامی. خانم کنانی میگه که شاید حتی قدرت سرکوبشون در اعتراضات بعدی مثل دی ماه نباشه. به نظر شما آیا الان جمهوری اسلامی در موقعیت ضعیفتری قرار گرفته؟ شانس تغییر حکومت یا تغییر ظاهر حکومت در ایران الان بیشتر از گذشته شده یا به واسطه اینکه دوام آوردن در این جنگ و الان هم دارن تفاهمی با آمریکا امضا میکنن جای پاشون محکم‌تر حتی از قبل از جنگ؟ این اجازه بدید من از این شروع کنم. اصلا فرض کنید که اصلا مهم نیستش که نظر من راجع به جمهوری اسلامی چیه، نظر شما چیه. چون وقتی میرید توی بحثایی که خیلی کارشناسان و حتی متخصصین اقتصادی که فقط میخوام بدونن تو دنیا چه خبره که سرمایه‌گذاریشون کنن، شما اگه از هر آدم جدی میپرسید، اگه شما 100 کارشناس ایران رو جمع میکردید میگفتید چقدر احتمال داره که دونالد ترامپ بیاد با حمله به ایران جمهوری اسلامی رو ساقط کنه، من به شما قول میدم 80-90% میگفتن چنین احتمالی وجود نداره.
کسانی که اومدن به مردم ایران گفتن که الان حتی خانم کنانی هنوزم میگه، جالبه دیگه، مثلا میگن R2P، کسانی که این حرف رو تبلیغ کردن که با حمله نظامی آمریکا میاد حکومت ایران رو عوض میکنه، دروغ گفتن به مردم. من هیچ دروغ گفتن، یعنی هیچ کارشناس جدی چنین فکر رو نمیکرد. آخه چطور من بارها تو همین برنامه خود شما از کسانی که طرفدار حمله نظامی بودن پرسیدم، گفتم به من بگید چه جوری این اتفاق بیفته، با چه مکانیزمی قرار اتفاق بیفته. گفتن نیروهای سرکوب میزنه. خب مثلا اگه مثلا نیروها ایست بازرسی رو شروع کنه آمریکا و اسرائیل بزنه، با چه مکانیزمی قراره جمهوری اسلامی حکومتی که با اون نیروهای امنیت و اینها وجود داره بیفته؟ هیچ کسی که جدی بود، شما ببینید مؤسسه بروکینگز رو ببینید، همه مؤسسات مختلف اتاق فکر آمریکا رو ببینید، اونایی که چیزای مؤسسه مالی رو ببینید، کسایی که چیز جدی منتشر میکردن، هیچ کس انتظار چنین چیزی رو نداشت. من در همین برنامه خود شما وقتی اومدم گفتم آقای ترامپ طرفدار آقای پهلوی نیست، هیچ طرحی برای خورد نمیکنه، طرفدار تغییر حکومت نیست، آقای ترامپ دنبال این هستش که با کسی درون این حکومت بسازه. چقدر به من بد و بیراه گفتن، چقدر به من حرف زدن، با اینکه من داشتم فقط حرف حق رو میزدم. بسیاری از جوانانی که در ایران کشته شدن به این امید رفتن در خیابون که آقای ترامپ میگفت من پشتتونم، آقای پهلوی میگفت ترامپ پشتتونه، در پیغام بعد پیغام میگفت کمک در حال آمدنه. دروغ میگفتن، از اول به هیچ وجه چنین امکانی وجود نداشت. یک دروغ دیگری که الان خانم کنانی همچنان دوباره، یا این که دروغ نمیشه گفت، عذر میخوام، یک تعبیر اشتباهی هست، این قصه که ما همه راه‌ها رو امتحان کردیم پس راه حرکت خارجیه. راه سقوط جمهوری اسلامی اول از همه یک چیز بود، تشکیل یک بدیل ملی فراگیر داخلی. ما کشتیم خودمون رو در این چند سال گذشته، گفتیم آقای پهلوی بقیه اپوزیسیون بیاد متحد بشید، اختلاف رو کنار بگذارید، یک بدیل ملی بسازید، سعی کنید یه ائتلاف وسیع ایجاد کنید، سعی کنید با نیروهای درون حکومت ارتباط ایجاد کنید. اصلاح طلبان سابق حتی دشمن شما نیستن، سعی کنید بدیل ملی ایجاد بکنید. نکردن، گفتن نه ما خودمون به اصطلاح اکثریت رو داریم و پشتوانه‌شون به مشخص بود. هر کسی که می‌خواست تعبیر کنه، تئوری تغییری که آقای پهلوی بهش اعتقاد داشت حکومت آمریکا و اسرائیل بود و این مشکل این تئوری تغییر از اول فقط نبود که بده یا کمک خارجی بده، از اول معنی نداشت، به این علت که پشتوانه‌ای نداشت از اول. به این دلیل به این منظور من هیچ غافلگیری ندارم از اتفاقاتی که افتاده. این که میفرمایید امروز جای حکومت، فقط دو جمله دیگه بگم تمام کنم، این که میگید امروز حکومت جاش محکم‌تره یا به اصطلاح بدتره، ببینید حکومت امروز همچنان سر کار هست، تنها زمانی حکومت به خطر میفته که شما یک ائتلاف ملی و بدیل جدی در مقابل اون دارید. آقای پهلوی که مثلا 5 نفرم در استخدامش نیست. خود بنده که من طرفدار مثلا کنگره آزادی ایرانم، طرفدار اپوزیسیون جمهوری خواهم، ما که یه سازمان 20 نفره هنوز نداریم، بدیل جدی مقابل جمهوری اسلامی نیستیم. خیلی بیشتر از دو جمله شد آقای دوست دارم به حرفتون بیشتر گوش بدم ولی فرصتمون هم کم، میخوام بحث ادامه پیدا کنه. خانم کنانی، آقای عزیزی چون چند بار به شاهزاده رضا پهلوی اشاره کرد، از انصاف نگذریم و هرگز نگفتش که من منتظرم که آمریکا و اسرائیل حکومت ایران رو تغییر بدن، ولی گفته بودش که به نظر میرسه رئیس جمهوری آمریکا کمکی رو فراهم کرده و در مرحله آخری مردم خواهند بود که حکومت رو تغییر میدن و وعده‌هایی میداد از اینکه دیگه جمهوری اسلامی در آستانه سرنگونی بسیار ضعیف شده، شاید خود من به زودی بیام. الان اما که جنگ متوقف شده و آقای ترامپ داره توافق میکنه، ادبیات آقای پهلوی هم به نظر تغییر کرده. اگر واقعا عاملیت شخصی وجود داره خارج از کانتکست جنگ اسرائیل و آمریکا، خب اون رو الان ما نباید ببینیم واقعا از سمت رهبری اون و اپوزیسیون دیگری که میگفتن حمله آمریکا و اسرائیل فقط کمک است، در نهایت این مردم هستند که باید حکومت رو ساقط کنن. خب حمله صورت گرفت، ضربات سنگینی هم زدن، من نمیدونم دیگه از این سنگین‌تر چطور میتونستن به جمهوری اسلامی ضربه بزنن. الان چه؟ الان برنامه چه است؟ اول من یک پاسخ کوتاهی بدم. ببینید همینطور که میبینید ما اینجا داریم راجع به آمریکا هم حرف میزنیم و راجع به توافق در پایان جنگ، توافقی که در واقع شروع گفتگوها در مورد توافق میان دو کشور، منتها لگدش طبق معمول داره به شاهزاده رضا پهلوی می‌خوره. انگار که شاهزاده رضا پهلوی کسی هستش که ترامپ از او دستور میگیره یا نتانیاهو از او دستور میگیره. این در تمام این فضا بود. وقتی شما صحبت میکنید از نیروهای بدیل ملی، آقای شاهزاده رضا پهلوی این رو قبلا اعلام کردن، دوستان شما اعلام کردن که ایشون با سپاه بسته، بنابراین دستش در خون مردمه و ایشون رو متهم کردن به اینکه در واقع برای اینکه در آینده ایران به قدرت برسه الان داره با ارکان قدرت فعلی که مردم رو سرکوب میکنن دست در جنایت دارن میبند.
دیگه ایشون میزد همین فرمایش شماست. منتها وقتی که آدم نخواد متوجه بشه آقای عزیزی کاریش نمیشه کرد. ایشون هم دقیقاً میگفتن که شما اگر نیروهای داخلی هستید، قدرتی دارید حتی، ولی دستتون به خون آلوده نیست، فقط در بدنه یک سازمانی هستید که به هر حال داره کار میکنه، حالا میخواد یک بانک باشه، میخواد یک در واقع نهاد اداری باشه، شما میتونید در آینده ایران به کارتون ادامه بدید. در واقع این وعده این که اتفاقی برای اونها نمیفته سالها داده شده، حداقل 3 سالش رو داری در فضای رسانه‌ای میبینید. بنابراین این اقدام صورت گرفت. خانم کنانی، اینا مربوط به گذشته است. سوال من در مورد حال هستش. خب الان برنامه چه هست واقعا؟ این نیروهایی که گفته شد اگر حکومت سرنگون بشه میتونن بپیوندن، گفته شد که خیلی از اونها همین الان هم تماس گرفتند و در ارتباط هستند و همین هم گفته شد که آخر مردم باید این کار رو بکنن، ولی الان میشنویم از او که بمونید، ممکنه طولانی بشه، ممکنه فرسایشی بشه. چه اقدامی از او الان شما دیگر اپوزیسیون انتظار دارید؟ آیا در خلأ عملیات نظامی آمریکا و اسرائیل هیچ گزینه دیگری وجود نداره روی زمین دیگه فراخوان و فعالیت متوقف میشه؟ ببینید قطعاً وجود داره، باید هم وجود داشته باشه. اگر میبینید الان در همین هفته صورت نمیگیره، به خاطر این هست که ما هنوز نمیدونیم در واقع این فضای سیاسی داره به کدوم سطح میره. در واقع ما به پایان نرسیدیم آقای فرزاد. حداقل به زعم من ما تازه یک حرفی میشنویم از یک توافقی قرار این هفته امضا بشه که یک سلسله از صحبت‌ها صورت بگیره. گویا که این توافق هم، البته من به شدت موافق این هستم که ایالات متحده هیچ باجی به جمهوری اسلامی نده در این زمینه و اینم مدام راجبش صحبت میکنم. ضمن که موافق نیستم که دیسکورسی استفاده بشه که کشورهای اروپایی رو، کشورهای غربی رو و آمریکایی رو اولا بدهکار مردم ایران نشون بده، دوما بهشون یادآوری بشه که این آقای عزیزی در واقع حرف درستی میزنه. یک دروغی در اینجا گفته شد. این دروغ رو متأ شاهزاده نگفت، چیزی که به مردم گفته شد در واقع مردم باور کردن. این دروغ هم یادآوری بشه. درسته که سیاست عرصه صداقت است، ولی حالا لزومی هم نداشت که یک دروغی در این حد واضح اون در فاصله چند ماه گفته بشه. و من حتی فکر میکنم طبق اون چیزی که گهگداری اتفاقا در برنامه‌های تلویزیون خودتون هم میبینیم، انگار یک تغییر استراتژی در این وسط صورت گرفته. یک بخشش قابل پیش بینی بود به قول معروف که احتمالاً اگر اینا بتونن از داخل حاکمیت با گروهی در واقع این دست همکاری رو بدن که قابل قبول باشه براشون، شاید بخوان این کارو بکنن. میگفتن ترامپ همیشه میگفتن یک آدمی که بیزینسمنه، ولی این ایده خیلی دور به نظر میرسید برای اینکه در واقع جمهوری اسلامی خیلی فرصتمون کم هست. همین هم است که من فکر می‌کنم ما هنوز در چند هفته گذشته اصلا نمیدونیم با چی طرفیم. ما جمهوری اسلامی واقعا در این 60 روزی که در پیش رو داریم میاد و گردن میگذاره به این خواسته های ترامپ، چقدر قراره به جمهوری اسلامی داده بشه و چقدر قراره از اون گرفته بشه. من فکر می‌کنم تمام آنچه که اپوزیسیون به خصوص شخص شاهزاده رضا پهلوی بایستی انجام بده خیلی بستگی به این 2 ماه پیش رو داره. در واقع تعیین کننده این که ما کجا در واقع دوباره این ابتکار عمل رو به دست بگیریم، کجا ضعیف‌ترین مرحله جمهوری اسلامی در پیش روی ماست، چون به قول شما از این بیشتر فعلا نمیشه زد. شاید هم میشه زد، من کارشناس نظامی نیستم، اما اگر هم میشه زد چطور با یک هواهنگه و با یک در واقع برنامه‌ریزی با نیروهای داخلی ما باشه، چه حالا بخواد در بدنه سیستم ها. کمتر از 1 دقیقه فرصت داریم، میخوام 1 دقیقه با آقای عزیزی فرصت پاسخ بدم. خانم کنانی، آقای عزیزی، اختلاف اصلی من و خانم کنانی به عنوان دو مخالف جمهوری اسلامی چی است؟ اختلاف اصلی این هستش که بنده از سیاست صلح استقبال میکنم. من خوشحالم که توافق شد. من خوشحالم که میدونم اقوامم در ایران احتمال نداره که کشته بشن، هم که اقوامی که خونه هاشون حتی خراب شده در این مدت، اون هم به این دلیل که هیچ اینجوری نیست که یک احتمالی هم وجود داشته باشه که مثلا از پی این آزادی در میاد. من ناراحتم از کشته شدن بچه‌های مینا و شهروندان غیر نظامی و حتی بسیار از سربازان ایران، سربازان ارتشی که پدر بزرگ آقای پهلوی بنیانگذاری کرد اما یک تسلیت براشون نگفت. بنده اعتقاد دارم که راه دموکراسی در ایران وقتی هموار میشه که جنگ نباشه، که شرایط مبارزه مدنی وجود داشته باشه. بنده اعتقاد دارم که راه میانبری وجود نداره بدون سازماندهی مردم و نیروهای مردمی و ما باید از هر چی که تنش‌های نظامی رو کاهش بده، هر چی که اختلافات نظامی رو کمتر بکنه استقبال بکنیم. این توافق خبر بدی برای مردم ایران نیست. ما باید مبارزات خودمون برای دموکراسی رو ادامه بدیم. جمهوری اسلامی. ممنونم از هر دو شما، فروغ کنانی و آرش عزیزی، و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید.